اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحین، در کتاب باغ نیکوکارانش، در دومین باب توبه، حدیث هفتم و حدیث 19 از کتاب ریاض الصالحینش میگوید: و عن زر ابن حبیش قال، یعنی که از زر ابن حبیش رضی الله عنه روایت است که گفت: اتیت صفوان ابن عسال رضی الله عنه، میگوید رفتم نزد صفوان ابن عسال رضی الله عنه، اسأله عن المسح على الخفین، میگه پرسانش میشیدم درباره مسح کشیدن بر بالای خف، بر بالای محسی و بر بالای جوربای قفسی که بود، یا جورب، در بالای جورب مسح کشیدن میگه پرسیدنی رفتم. فقال ما جاء بك یا زر، میگه که صفوان ابن عسال گفت که ما جاء بك، یعنی چی سبب آمدنت شد، یعنی چی سبب شد که تو را به نزد من آورد ای زر. فقلت، زر ابن حبیش میگوید گفتم که ابتغاء العلمی، یعنی طلب علم، طلب علم سبب شد که من نزد تو بیایم. فقال، پس میگه صفوان ابن عسال گفت: ان الملائکه تضع اجنحتها لطالب العلم رضا بما یطلب. میگه صفوان ابن عسال گفت که هر آینه ملائکه های هست، تضع اجنحتها، میگذارند بالهایشان را، فرش قرار میدهند در زیر پای که طالب العلم، در زیر پای طالب علم بالهایشان را میگذارند ملائکه ها. چرا این کار رو میکنند؟ رضا بما یطلبو، یعنی راضی، در حالی که راضی هستند، از روی راضیگی که آنچه را درخواست کرده ایستاده است طالب علم، یعنی میپسندند، دوست میدارند ملائکه ها که انسانیت از دنبال علم باشد، از دنبال دانش باشد. از این حساب هر کسی که از دنبال دانش و علم می شود، میگم ملائکه ها بالهایشان را در زیر پای اون طالب علم میگذارند. انه قد حک فی صدر المسح علی الخفین بعد الغائط والبول. میگه فقلتو، پس میگه من گفتم، یعنی زر ابن حبیش میگه من گفتم با صفوان ابن عسال که انه قد حک فی صدری، میگه هر آینه شک در دل من آمدگی است، یا شک آورده است در دل من، مسح بالای خفین، مسح بر بالای محسی کشیدن، میگه در دل من شک آورده است. بعد الغایط و البول، یعنی بعد از دشت کلان کردن یا بعد از پیشاب کردن که بر بالای محسی محس میکشیم، میگه گفتم که همین به مرا یک شک در دلم آورده است. و کنت امرأ من اصحاب نبی صلی الله علیه و سلم. زر ابن حبیش میگه صفوان را گفتم که تو شخصانی بودی که از یاران و اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودی. فجئت اسألک، زیر میگوید من نزد تو آمدم تا اینکه تو را پرسان شوم: هل سمعته یذکر فی ذلک شیئا، یعنی آیا شنیدی پیغمبر صلی الله علیه و سلم را در این مسئله چیزی به یاد آورده باشد، ذکر کرده باشد و گفته باشد؟ یعنی آیا از رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره محض کشیدن بر بالای محسی یگان چیزی شنیدی؟ قال نعم، میگه گفت بله شنیدم. کان یأمرنا اذا كنا سفرا او مسافرین، میگه بود پیغمبر صلی الله علیه و سلم امر میکرد ما را هنگامی که ما در سفر می بودیم، او مسافرین، یا در حال مسافرت بودیم،
پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه ما را امر میکرد که الا ننزع خفافنا 3 ایام و لیالیهن الا من جنابتین. میگه پیغمبر امرمون میکرد که الا ننزع خفافنا، یعنی که الا ننزع خفافنا، یعنی نبراریم محسی هایمون را 3 ایام و لیالیهن، یعنی 3 شبانه روز محسی هایمون را نبراریم الا من جنابتین، مگر اگر جنوب شویم، یعنی مگر از جنابت. اگر انسان جنوب شد پس محسیش میبرارد تا اینکه غسل کامل بکند از جنابت. لکن من غائط و بول و نوم، لیکن میگه محسیامون نمیبراوردیم از چی؟ من غائطین، وقتی دشتی کلان میکردیم، و بولین یا پیشاب میکردیم، و نومین یا خواب میکردیم. در این صورت میگه 3 روز ما محسیا را نبراورده در اون چکار میکردیم؟ محس میکشیدیم. میگه از پیغمبر صلی الله علیه وسلم، یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم میگه ایرا ما را امر میکرد، میگه به همین کار. فقلتو، باز زر ابن حبش میگه گفتم که هل سمعته یذکر فی الهوا شیئا، یعنی آیا شنیدی تو از رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره محبت به کسی یا رغبت کردن به کسی چیزی گفته باشد، چیزی به یاد آورده باشد، چیزی ذکر کرده باشد؟ آیا در این مسئله هم یگان چیز شنیدی؟ قال نعم. صفوان ابن عسال میگوید که گفتم بله شنیدم. کنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم فی سفرین، میگه بودیم ما همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم در سفری. فبین نحن عنده، پس زمانی که میگم ما در نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودیم، وقتی که ما نزد رسول الله بودیم، اذ ناداه اعرابی بصوت له جهوری، ناگهان میگه فریاد کرد رسول الله صلی الله علیه و سلم را بادیه‌نشین اعرابی، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم را فریاد کرد بصوت له جهوری، با آوازی که آوازش آواز جهوری بود. آواز جهوری یعنی که آواز بلند داشت، آواز بلند. قطعی میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم را فریاد کرد که یا محمدو، میگه یا محمدو گفته اون بادیه‌نشین رسول الله صلی الله علیه و سلم را فریاد کرد. فاجابه رسول الله صلی الله علیه و سلم نحوا من صوته، پس میگوید جواب داد اون بادیه‌نشین را رسول الله صلی الله علیه و سلم به مانند خودش، من صوته یعنی به آوازی بلند. چطوره که اون بادیه‌نشین با آوازی بلند رسول الله صلی الله علیه و سلم را فریاد کرد، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم با آوازی بلند همچنین اون بادیه‌نشین را جواب داد. پس گفت که ها امو، ها امو. رسول الله صلی الله علیه و سلم ها امو یعنی که بگیر، یا که من اینجا هستم، یعنی منظور این آواز بلند کردی ها امو، یعنی همین کلمه را بلند رسول الله صلی الله علیه و سلم صدایش را برآورد. فقلت له، پس میگه وی را گفتم. پس صفوان ابن عسال میگوید که همون بادیه‌نشین را، همون اعرابی را گفتم وی حک، یعنی که وای به حالت، اغضض من صوتک، میگه گفتم که پایین بیار آوازت را، پس کن آوازت را، فانک عند النبی صلی الله علیه و سلم، میگه گفتم که تو در نزد پیغمبر هستی، یعنی در نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم اینقدر با صدای بلند فریاد نکن. و قد نهیت عن هذا، و واقعا منع شدگی هستی از این، یعنی از صدا بلند کردن در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم منع شدگی هستی. فقال، پس میگه اون بادیه‌نشین گفت که والله لا اغضض، گفت قسم به الله که صدایم را پایان نمی آرم، آوازم را پست نمی کنم. قال الاعرابی، میگه اعرابی گفت المرء يحب القوم ولما يلحق بهم، پس میگه اعرابی
یعنی که رسول الله صلی الله علیه وسلم رو گفت، یعنی جوابی صفوان ابن اصل رو داد که قسم به الله که من آوازم رو پس نمیکنم. بعد میگه قال الاعرابی، اعرابی یعنی نزد پیغمبر رفت و پیغمبر گفت المرء یحب القوم، گفت یک شخص قومی رو دوست می‌دارد، یا قوم رو دوست می‌دارد، گروه رو دوست می‌دارد، ولما یلحق بهم، و هنوز با عملش به آن قوم پیوست شدگی نیست، و هنوز نپیوسته است با اون قوم با عملش. یعنی چی؟ یعنی که به اندازه اون قوم حال و عمل انجام دادگی نیست، اما اون قوم رو دوست می‌دارد. قال النبی صلی الله علیه و سلم، پس میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که المرء مع من احب یوم القیامت، یعنی شخص همراهی کسی است که دوست داشته است آن کس را در روز قیامت. یعنی در روز قیامت انسان با کسی می باشد که اون کس را در این دنیا دوست می دارد. فما زال یحدثنا، و همچنین میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما سخن میگفت، حتی ذکر بابا من المغربی، تا این که میگه بیاد آورد دروازه در را از جانب مغرب، از جانب مغرب زمین، یعنی که ذکر کرد که دری هست مسیرت و عرضه، یعنی که اندازه پهنایی اون دروازه، او یسیر الراکب، یا گفت طی میکند و سیر میکند یک انسان سواره فی عرضه، یعنی در پهنایی اون دروازه 40 او 70 عاما، یعنی 40 یا 70 سال. یعنی یک دروازه گفت از طرف مغرب زمین وجود دارد که اون دروازه را پهناییش، کشادیش، یعنی دروازه را بگیم کلانیش، یک انسانی راکب، یک انسان سواره در اون میگه 40 یا 70 سال حرکت میکنه تا اینکه از این گوشه دروازه تا گوشه دروازه دیگر را برسد. قال سفیان احد الرواتی، میگه گفت سفیان یکی از راویان این حدیث، سفیان یکی از راویان این حدیث است، میگه سفیان گفت که قبل الشامی، یعنی همین دروازه در سمت و در طرف شام می باشد. این دروازه را الله سبحانه و تعالی برای چی خلق کردگی است؟ خلقه الله تعالی یوم خلق السماوات والارض مفتوحا للتوبه، میگه خلق کرده است الله سبحانه و تعالی این دروازه را در روزی که خلق کرده بود آسمان و زمین را. همون روزی که آسمان و زمین را خلق کرده بود الله سبحانه و تعالی همچنین این دروازه را خلق کرد مفتوحاً. این دروازه میگه کشاده است، این دروازه باز است. برای چی؟ لتوبتی، برای توبه پذیرفتن، برای قبول کردن توبه این دروازه همیشه باز می باشد. میگه لا یغلق، یعنی که بسته نمی شود این دروازه حتی تطلع الشمس منه، تا اینکه طلوع کند آفتاب از آنجا، یعنی از آن همان طرف، از آن همان طرف، یعنی که این دروازه در طرف مغرب زمین بود، یعنی که از طرفی که آفتاب فرو می رود از همون طرف که هست، تا زمانی که آفتاب از همونجا طلوع نکند این دروازه بسته نمی شود، یعنی که توبه پذیرفته می شود تا اونه که آفتاب از مغرب زمین طلوع بکند. پس جای دلیل، یعنی که امام نووی رحمه الله این حدیث رو برای چی آورد؟ برای ان همین آخرانه که الله سبحانه و تعالی روزی که آسمان و زمین رو خلق کرد دروازه بزرگی رو خلق کرد که اون دروازه باز است برای پذیرایی و برای قبول کردن توبه، و اون تا روز قیامت، تا قیامت قایم شدن اون دروازه قبول میکند توبه کننده را، یعنی که جای قبول کردن توبه کننده می باشد. اما در این حدیث ما چی داره که دیدیم چند مسئله های مهم هم همچنین بیان شد. مسئله محض کشیدن
یا که اولا مسئله طلب علم، فضیلت طلب علم که ملائکه ها بالهایشان را میگذاشته است در زیر پای طالب علم به خاطر طلب علم فضیلت بزرگی دارد. و همچنین ماسک کشیدن بر بالای محسی و همچنین دوست داشتن به خاطر الله جل جلاله و در آخر موضوع جای شاهد که اون دروازه پذیرایی توبه. خب رواه ترمذی، این حدیث را امام ترمذی روایت کرده است و غیره و غیر امام ترمذی هم این حدیث را روایت کرده است. و قال حدیث حسن صحیح، امام ترمذی میگوید که این حدیث حسن و صحیح می باشد. این حدیث در امام ترمذی رقم 3535 می باشد و هو فی مسند احمد. و همین حدیث همچنین در مسند امام احمد ابن حنبل هم آمدگی است در زیر رقم 18095 و امام نسائی هم در کتاب کبرا همچنین این حدیث را می آورد در زیر رقم 11114 و ابن ماجه هم همچنین این حدیث را آوردگی است در زیر رقم 4070. پس این حدیث در این کتاب ها روایت و ذکر شدگی هستند. این بود حدیث هفتم از باب توبه و حدیث 19 از کتاب ریاض الصالحین باغ نیکوکاران. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث هشتمی باب توبه را می آورد که این حدیث 20 از کتاب ریاض الصالحین هست. امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 20 از کتاب ریاض الصالحینش از کتاب باغ نیکوکاران می آورد میگوید که وعن ابی سعید سعد بن مالک بن سنان الخدری رضی الله عنه، یعنی که از ابو سعید سعد بن مالک بن سنان خدری رضی الله عنه روایت است که گفت عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، یعنی از پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت کرده میگوید که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند کان فی من کان قبلکم رجل قتل 99 نفسا. میگه بود فی من، یعنی در میان امت‌هایی که کان قبلکم، اون امت پیش از شما بودند، یعنی پیش از شما در امتان قبلی رجلون یک مرد بود قتل 99 نفسا، اون مرد میگوید 99 نفر را به قتل رساندگی بود، 99 کس را 99 جان را به قتل رساندگی بود. فسأل عن اعلم اهل الارض، پس همین قاتل، همین کسی که 99 کس را به قتل رساندگی بود، فسأل عن اعلم اهل الارض، پس میگه پرسان شد و جستجو کرد عن اعلم اهل الارض، یعنی از داناترین فردی بالای زمین، یعنی از داناترین شخصی آن سرزمین، عالمترین آن سرزمین پرسان کرد که در این موقع، در این مکانها عالمترین شخص کی است؟ میگه فدل علی راهبین، پس میگه این را نشان دادن، راهنماییش کردن به نزد یک راهب. راهب یعنی چی؟ راهب یعنی که در ذهن میگه عابد من عبادی بنی اسرائیل، یعنی که عبادت کننده از عبادت کنندگانی بنی اسرائیل را راهب میگن. پس یعنی که به امروزه بگیم یک شیخ بی سواده که هیچ علم ندارد، فقط کارش ذکر و یاد الله و نماز خواندن و طاعت و عبادت است. پس میگه همین انسان قاتل را وقتی که از عالم ترین شخص پرسان شدن، پس راهنماییش کردن به نزد این شیخ، به نزد این انسان. فاتاه فقال، پس میگه این قاتل نزد همین شیخ آمد، نزد همین راهب آمد و پس گفت انه قتل 99 نفسا، گفت هر آینه 99 نفر رو به قتل رساندگی هستم، یعنی که گفت
من 99 شخص رو کشتگی هستم. فهل له من توبتین، یعنی آیا راه برای توبه کردن وجود دارد؟ یعنی که از این راهی پرسید که آیا راهی هست که من توبه بکنم به سوی الله بازگردم؟ فقال لا، این انسان فقط یک انسان شیخ تنها بود، یعنی الله را عبادت میکرد، پرستش میکرد، اما علم که نداشت. در نظرش این عمل بسیار عمل بزرگ نمایان کشد. فقال لا، گفت که نه، تو دیگر راه نداری، خلاص، الله اکبر، کپت سوختگی است، تو دیگر راه نداری. فقتله، این قاتل یا باره حساب را پره کرد و به قتل رسانید همین شیخ را. فکمل بهی 100، پس تکمیل و پره کرد عدد 100 را، یعنی 99 کس را کشتگی بود، پس 100 شخصیتش همین شیخ جاهل یا که همین شیخی به علم گشت که میگه این را به قتل رسانید. ثم سأل عن اعلم اهل الارض، باز میگه جستجوی عالم ترین شخصیتی آن سرزمین گشت، یعنی از دنبالی پرسپاس و جستجوی عالم ترین و داناترین شخصیت آن سرزمین برآمد. فدل علی رجل عالم فقال، پس میگه نشان دادن برای این برای این قاتل راهنمایی کردن به نزد مردی عالم واقعا نزد یک عالم روانش کردن. فقال، پس میگه این قاتل نزد عالم رفت و گفت که انه قتل 100 نفس، گفت هر آینه 100 نفر رو به قتل رساندگی است، یعنی 100 نفر رو کشتگی است. فهل له من توبتین، آیا راه دارد برای توبه؟ آیا میتواند انسانی که 100 نفر رو کشته است توبه کند به سوی الله جل جلاله؟ فقال نعم، این انسان عالم بود، انسان دانشمند که بود، گفت بله، راهش هست، میتواند که این انسان توبه بکند. از این حساب است که انسان وقتی که در یک مسئله میخواهد جواب بگیرد نزد هر گمراه و جاهل رفته مسئله اش را پرسان نکند، بلکه جستجو بکند کسی را که اون کس معلومات دینی و خبر دارد درباره دین، از اون انسان سوال کند تا اینکه سوالش را درست به دست بیارد، جواب سوالش را درست به دست بیارد. وقتی که این میگه رفت نزد عالم و عالم را پرسید، عالم گفت که بله، راه توبه وجود دارد. و من یحول بینه و بین التوبه، پس میگه این عالم گفت که و چی کسی میتواند مانعه بین این انسان و بین توبه شود؟ یعنی هیچ کس نمیتواند بین توبه و بین اون انسان گناهگار شود. گفت بله، حتما تو راهی توبه کردن داری. اکنون تعلیمش داد که چی طور باید توبه بکنی، یعنی توبه کردن چی طور است. گفت انطلق الى ارض کذا و کذا، گفت برو به زمین فلان و فلان، یعنی راهنماییش کرد به فلان جا برو، به فلان سرزمین برو. فإن بها اناسا، پس هر آینه گفت در آنجا، در آن سرزمینی که راهنماییش کرد، گفت در آنجا مردمانی هستند، شخصانی هستند که یعبدون الله تعالی، در آنجا اونها عبادت الله را میکنن، اونها الله پرست هستند، اونها موحد هستند. گفت پیش اون موحدها بره، فاعبد الله معهم، پس الله را عبادت بکن همراهی انا همون قومی که الله را میپرستند. ولا ترجع الى ارضک، پس میگه گفت که به زمینت لیکن باز نگرد، همون سرزمینی ده که تو 100 نفر به قتل رساندی، گفت تو به اون سرزمین دیگر باز نگرد. وقتی که میروی یعنی هجرت میکنی، ترک میکنی این سرزمین رو، به آن سرزمینی موحدها، به آن سرزمینی که مردمش الله رو پرستیش میکنن، وقتی که اونجا میروی دیگر گشته به این سرزمین خودت نیا. چرا؟ فانها ارض سوء، پس هر آینه گفت این سرزمینی که تو زندگی میکنی، این سرزمینی سوء هست، سرزمینی بد است، سرزمینی فساد زده هست. از این حساب گفت دیگه به این سرزمینت باز نگرد. فانطلق، پس میگه اون مرد، اون قاتل قانع شد در جواب این عالم و براه افتاد، یعنی که
سفر کرد از سرزمینش. حتی اذا نصف الطریق اتاه الموت، تا اینکه میگه هنگامی که در نیمه راه بود. نصف الطریق در پایان میگه که نصف الطریق ای بلغ نصفها، یعنی که در نصف راه بود. وقتی سفر میکرد از سرزمینی فساد زده به سرزمینی اهل توحید و به سرزمین یکتاپرستان، وقتی که در راه، در نیمی راه در که بود، میگه اتاه الموت، یعنی که حالت مرگش فرا رسید. فاختصمت فیه ملائکة الرحمت و ملائکة العذاب، پس میگه اختلاف پیش آمد، پس دعوا کردن درباره این مرد ملائکه های رحمت و ملائکه های عذاب، یعنی میان ملائکه های رحمت و ملائکه های عذاب در اینجا میگه اختلاف و دعوای برپا شد. ملائکه های رحمت میگن که جان این بنده را من میگیرم، ملائکه های عذاب میگن که نه، جان این رو ما میگیریم. پس بین این دو گروه ملائکه میگه دعوا برپا شد. فقال ملائکة الرحمتی، پس میگه ملائکه رحمت دلیل آوردن، گفتن که جاء تائبا مقبلا بقلبه الى الله تعالی، گفت این مردی که 100 نفر کشته است، این مرد توبه کنان مقبلا رو آوردگی است با دلش به سوی الله جل جلاله، یعنی رو آورده است، با قلبش یقین داشت و به سوی الله توبه کنان آمده ایستاده بود، یعنی نیتش توبه بود. به خاطر توبه اون سرزمین فساد زده را ترک کرده به سرزمین یکتاپرستان رفته ایستاده بود. پس این انسان رو گفت جانش را، روحش را ما قبض میکنیم. ملائکه رحمت این دلیل رو تقدیم کردند. و قالت ملائکة العذاب، اما ملائکه های عذاب اونها هم دلیل داشتن، اونها دلیلشون رو پیشکش کردن، گفتن که انه لم یعمل خیرا قط، گفتن هر آینه این انسان یگان عملی خیر رو هنوز انجام دادگی نیست، یعنی فقط نیت کرد که توبه میکنم، سرزمینی فساد زده را ترک کرده به سرزمین یکتاپرستان رفته ایستاده بود، یعنی که یگان عمل کردگی نیست. پس ملائکه عذاب گفتن که ما جانش را میگیریم که این انسان یگان عمل خیر انجام دادگی نیست. فاتاهم ملک فی صورت آدمی فجعلوه بینهم ای حکما، میگه که فاتاهم ملکون، پس آمد میگه نزد این دو گروه ملائکه رحمت و ملائکه عذاب، میگه یک ملائکه، اما اون ملائکه میگه فی صورت آدمی، در شکل و در قیافه آدمی بود، به شکل یک آدم. میگه یک ملائکه دیگر به نزد این دو گروه ملائکه آمدن، فجعلوه بینهم، پس قرار دادند این دو گروه ملائکه، اون ملائکه‌ای که به شکل آدم آمدگی بود، در بینشان حکمن، یعنی که داور و حاکم قرار دادند. گفتن تو بیا حکم که ما چیکار کنیم در این صورت، یعنی که ملائکه عذاب باید جان این مرد رو بگیرد یا ملائکه رحمت جان این مرد رو بگیرد. فقاله، پس میگه اون ملائکه در شکل در قیافه انسانی که بود، پس میگه اون ملائکه گفت که قیسوا ما بین الارضین، یعنی که اندازه گیری کنید فاصله ای که در بین دو سرزمین هست، یعنی دو سرزمین، سرزمین اون فساد زده و سرزمین اهل توحید. گفت قیاس اندازه گیری کنید و چین بکنید فاصله ای که در بین این دو زمین هست. فالی ایتهما کان ادنى فهو له، پس گفت به کدام سرزمینی فساد زده یا سرزمین اهل توحید، به کدام سرزمینی که کان ادنا، یعنی نزدیکتر باشد، فهو له، پس گفت این مرد از آن همون سرزمین است. یعنی اگر به سرزمینی فساد زده نزدیک باشد، پس این را ملائکه عذاب باید جانش را بگیرد، و اگر به سرزمینی اهل توحید نزدیک باشد، پس باید این را ملائکه رحمت جانش رو بگیرد. فقاسو، پس اندازه گیری کردن، چین کردن بین دو زمین که این مرد به کدام سرزمین نزدیکتر است. فوجدوه ادنى الى الارض التي اراده، پس میگه یافتن این مرد را نزدیکتر به زمینی که خواسته بود،
یعنی به زمینی که سفر کرده ایستاده بود، یعنی به زمینی اهل توحید، این مرد قاتل رو میگه نزدیکتر پیدا کردن. فقبضته ملائکه الرحمتی، پس میگه جان این مردی 100 کس قتل کرده رو ملائکه های رحمت قبض کردن، روحش را ملائکه های رحمت میگه گرفتن. در پایان میگوید که و فی الحدیث مشروعیت التوبه من جمیع الکبائر، در این حدیث میگه جایز بودن توبه از تمام گناهان کبیره هست. یعنی گناه وجود ندارد که در آن توبه نباشد. هر گناهی کبیره، هر گناهی بزرگ جایز است. اگر انسان الله سبحانه و تعالی توفیقش داد انسان بخواهد که توبه بکند به سوی الله سبحانه و تعالی، میتواند توبه بکند. و فضل العلم على العبادة مع الجهل، و در این حدیث همچنین فضل علم بر عبادت است که با جهل باشد. یعنی علمی که انسان، یعنی الله را عبادت کند با علم، این افضلتر است از اونه که انسان الله را عبادت میکند به علم. چطوری که اون شیخ وقتی علم نداشت، یعنی که تقوا و پرهیزگاری داشت، طاعت و عبادت داشت، اما این قاتل وقتی سوالش کرد که آیا توبه هست، علم که نداشت، گفت راه توبه دیگر وجود ندارد و سبب هلاکش گشت. و این انسان دوم که علم که داشت، وقتی سوالش که کرد، سوال با علم جواب داد و سبب هدایت این قاتل گشت. پس این دلالت میکند که علم داشتن بهتر و خوبتر است، یعنی علم داشتن که با طاعت و عبادت باشد بهتر و خوبتر است از اون به علمیه که انسان الله را عبادت میکنه. یعنی که انسان باید علم داشته باشد. و فیه اشارة الى ان التائب ينبغي له مفارقة احوال التي اعتادها في زمن المعصية وتحول منها كلها والاشتغال بغيرها. و در این حدیث میگه همچنین اشاره است که انسان توبه کننده، انسان در یک سرزمین چندین سالا زندگی کرد، اونجا در بسیار گناه و معصیت از دست این رخ داد، این انسان میگه بهتر است، ینبغی شایسته تر و خوبتر است که از این سرزمین، از این جا سفر بکند، اینجا را ترک بکند، یا همون زمان معصیت و جایهایی که معصیت انجام دادگی بود اونها را همش ترک بکند و تغییر مکان بکند و اشتغال شود به یک کار دیگری یا به یک مکان دیگری، یعنی جایش رو علیش کند تا اینکه از اون سرزمینی که در اون مکانی که در اون جایی که گناه و معصیت زیاد انجام دادگی بود اونجا را ترک کرده و تغییری مکان بکند. در این حدیث میگه همچنین به این اشاره هست. این بود فایده ها از این حدیث. اما این حدیث را حدیث متفقون علیه است، یعنی این حدیث را بخاری و مسلم روایت میکند. امام بخاری این حدیث را در کتاب بخاریش در زیر رقم 3470 و امام مسلم در صحیح مسلم 7008 در زیر رقم 7008 و لفظ له، یعنی که لفظ امام مسلم است. همین لفظی که الان خوندیم در امام مسلم به همین طریق اومدگی است. و امام احمد ابن حنبل هم همچنین در کتاب مسندش این حدیث را آوردگی است در زیر رقم 11664. بعد از این نگاه فی روایت فی صحیح، در یک روایت دیگری که آن روایت هم همچنین صحیح می باشد در اون روایت آمده است به همین طریق حدیث، اما درباره فاصله بین این دو محله همچنین ذکر میکنه. میگه فکان الى القرية الصالحة اقرب بشبرین، میگه همین مرد توبه کننده با دیه و روستایی که با دیه و روستای صالحه، یعنی با اون مکان اهل توحید سفر کرده ایستاده بود، با اون دیه میگه نزدیکتر بود فقط یک وجب. وقتی چین کردن میگه که با کدام دیه نزدیک است، با اون دیه فساد زده که با دیه اهل توحید، میگه یک وجب فرقیت داشت، یعنی یک وجب نزدیکتر به چی را بود؟ با
دهه اهل توحید را. فجعل من اهلها، پس حسابیده شد از اهل اون مردم صالح، یعنی که از اهل مردم صالح حسابیده شد و ملائکه رحمت جانش را قبض کردند. و فی روایت فی صحیح، و همچنین در یک روایت دیگری که اون هم صحیح است آمده است درباره فاصله در بین دو زمین. در اون روایت آمده است میگوید که فاوحى الله تعالی الی هذه ان تباعدی، میگه الله سبحانه و تعالی دستور داد، فاوحى الله تعالی دستور و فرمان داد الله سبحانه و تعالی الی هذه، یعنی به همین زمین فساد زده. الله سبحانه و تعالی زمین فساد زده را گفت که انت باعدی، دورتر برو، گفت دورتر شو. و الی هذه، و الله سبحانه و تعالی زمین اون مردم صالح را، مردم اهل توحید که بود، اون زمین را میگه گفت که ان تقربی، گفت نزدیکتر بیا، نزدیک بشو به این انسان. و قال قیسوا ما بینهما، و گفت قیاس کنه در بین هر دو اینها. یعنی که الله سبحانه و تعالی گفت ملائکه ها شما گفت قیسوا بینهما، یعنی که اندازه گیری کنید، چن بکنید بین دو قشلاق، بین دو دهه، این دو روستا را با یکدیگر، یعنی که بینشان چن کنید که همین مرد به کدامش نزدیکتر است. فوجدوه الی هذه اقرب بشبر، پس میگه یافتند این مرد را به اون قریه صالحه، به اون روستای اهل توحید نزدیکتر، فقط یک وجب میگه نزدیکتر بود به اون دهه اهل توحید. فغفر له، پس آمرزیده شد برای این شخص، زیرا که این شخص توبهش صادقانه و خالصانه که بود، الله سبحانه و تعالی از توبه این باخبر بود، از دل و نیت این باخبر که بود. الله سبحانه و تعالی با وجودی اینقدر گناه بزرگی را که انجام داده بود، الله سبحانه و تعالی قبولش کرد، الله سبحانه و تعالی آمرزیدش، الله سبحانه و تعالی گناهانش را بخشید که ملائکه رحمت را فرمان داد برای روحش را قبض کردن. و فی روایتین، و در یک روایت دیگر آمدگی است، میگه که فنع بصدره نحوها، یعنی که فنع یعنی که مائل شدگی بود با صدرش به طرف اون قریه صالحه. یعنی چه؟ یعنی که خودش را وقتی که وفات کردن، بگیم صدرش را، سینه اش را به طرف مردم صالح گرفتگی بود، مردم اون اهل توحید، یعنی که خودش را به همون جانب پرتافتگی بود، یا که بگیم به همون جانب رویش، بگیم صدرش را، رویش را به طرف اهل توحید گرفتگی بود. میگه این مرد توبه کننده، از این حساب میگه ملائکه های رحمت روح این شخص را قبض کردن. یعنی که این حدیث دلالت میکند و ما و شما را، برای ما و شما بشارت است و راهنمایی است که انسان هر چی گناه کردگی باشد، اگر توبه بکند و رجوع بکند به سوی الله جل جلاله، الله سبحانه و تعالی قادر و توانا هست، میتواند که توبه این انسان را با همون گناهان بزرگش بپذیرد و قبول بکند و آن گناهان را ببخشد، بیامرزد برای انسان توبه کننده. پس این بود حدیث 20 از کتاب ریاض الصالحین، کتاب باغ نیکوکاران، و حدیث 8 از باب توبه. با همین این حدیث هم با آخر رسید. بعد از این حدیث 9 از باب توبه و حدیث 21 از کتاب ریاض الصالحین. این حدیث طولانی می باشد، این را درس آینده خواهیم گرفت. پس درس امروزه را در همین جا به پایان می رسانم و تا درس آینده الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.